4 اثر فلورانس اسکاول شین. فایل صوتی شماره 2. نفوذ کلام. فردی که از قدرت نفوذ کلام آگاه باشد هنگام بر زبان راندن کلام بسیار دقت می کند. از آنجا که او به این موضوع معتقد است که بازتاب سخنش به خودش باز می گردد، همیشه واکنش کلام خیش را به راحتی می بیند. او با بیان هر کلام قانونی برای خیش وضع می کند. مردی را می شناختم که می گفت هیچ وقت به موقع به اتوبوس نمی رسم و به محض اینکه به ایستگاه می رسم اتوبوس از آنجا رفته است. دختر او می گفت من همیشه به موقع به اتوبوس می رسم و به محض اینکه به ایستگاه می رسم یک اتوبوس از راه می رسد. مدتها این موضوع تکرار می شد. هر یک از اینها قانونی منحصر به فرد برای خیش وضع کرده بودند. یکی از آنها قانون شکست و دیگری قانون موفقیت را برای خود وضع کرده بود. و این همان قدرت فراوانی افکار باطل است که بر امور تأثیر می‌گذارد. نعل اسب یا مهره مار هیچ قدرتی ندارد، ولی کلام و عقاید انسان در ذهن نیمه هوشیار آرزو و امید می‌آفریند و همان برای او موفقیت و شانس می‌آورد و موقعیت خوب یعنی اقبال را به سوی فرد هدایت می کند. هرچند وقتی کسی از نظر معنوی وارسته و از قوانین والاتری آگاه باشد، دیگر این قانون چندان کارآمد و مؤثر نیست. انسان هیچگاه نمیتواند زمان را به عقب برگرداند. فقط میتواند خود را از شر افکار و تصورات حک شده در ذهن خود خلاص کند. مثلا 2 نفر از شاگردان سابقم به مدت چندین ماه در امر تجارت بسیار موفق بودند. ناگهان ورق برگشت و همه چیز تغییر کرد. سعی کردیم این وضعیت را تجزیه و تحلیل کنیم. پس از مدتی تأمل پی بردیم که آن دو به جای اینکه به رحمت پروردگار برای رسیدن به موفقیت و خوشبختی امیدوار باشند، 2 میمون خوشیمن خریدند و تمام نیکبختی خود را به آن دو نسبت می‌دهند و به یمن وجود آنها امید دارند. به آن دو گفتم فهمیدم شما به جای توکل به خدا به میمونهای خیش توکل کردید. آن 2 مرد تصمیم گرفتند میمونها را در جایی رها کنند و دیگر از اعتماد به آنها دست بردارند. پس از آن دوباره کارشان رونق گرفت. البته این بدان معنا نیست که هر چیز یا شیء تزیینی خوشیمن را دور بیاندازیم، ولی باید در ورای آن به یگان قدرت بی همتای پروردگار اعتماد کنیم و همواره به آن معتقد باشیم که به جز قدرت خداوند هیچ قدرتی وجود ندارد و اعتقاد به آن اشیاء غیر از این که به افراد احساس امید و انتظار ببخشد کار دیگری نمیتواند بکند. روزی با یکی از دوستانم که خیلی احساس ناامیدی و یأس میکرد از خیابانی میگذشتیم. ناگهان وی روی زمین نعل اسبی دید. بلافاصله آن را برداشت و از این موضوع بسیار شاد و امیدوار شد. او معتقد بود این نعل اسب برای او فرستاده شده تا امیدش را بازیابد. مطمئناً چیزی که در آن لحظه میتوانست در ذهن هوشیارش ثبت شود نعل اسب بود. امیدواری ها به یک باور و ایمان تبدیل شد و در نهایت به یک نتیجه شگفت‌انگیز رسید. میخواهم برای شما شرح دهم که آن مردان فقط به میمونها متکی بودند، در حالی که این یکی به قدرت نعل اسب معتقد بود. من در مورد خودم نیز بگویم که خیلی طول کشید تا آنچه را که موجب ناامیدیم میشد از ذهنم دور کنم. اگر این اتفاق میافتاد به دنبالش یأس و ناامیدی نیز میآمد. بالاخره فهمیدم تنها راهی که میتوانم ذهن نیمه هوشیار خود را تغییر دهم این است که
هرگز دو قدرت در کنار هم وجود ندارد. هرگز دو قدرت در کنار هم وجود ندارد، بلکه فقط یک قدرت وجود دارد و آن هم قدرت خداست. بنابراین هیچ ناامیدی وجود ندارد و رسیدن به این شناخت به معنای یک خوشبختی غیر منتظر است. پس متوجه تغییری در خود شدم و شادی‌های غیر منتظره به سویم آمدند. دوستی داشتم که می گفت هیچ چیز نمی تواند او را مجبور کند که از زیر یک نردبان بگذرد. گفتم اگر از این کار می ترسی پس به وجود دو قدرت معتقدی، خیر و شر، حالان که باید به یک قدرت اعتقاد داشته باشی، چون خدا یکی است و هیچ قدرت دیگری نمی تواند خلاف او عمل کند مگر اینکه انسان خود تصویری از شر ایجاد کند. برای اینکه نشان دهی به یکی بودن قدرت و آن هم قدرت خدا معتقدی و دیگر شری وجود ندارد، از زیر اولین نردبانی که به آن میرسی به بانک رفت تا از جعبه امان که باید از زیر به بانک میرسید. پس از چند لحظه احساس کرد که جرأت شدن از زیر نردبان را ندارد و برگشت. به محض رسیدن به انتهای خیابان کلامم را به خاطر آورد و تصمیم گرفت بازگردد و از زیر نردبان بگذرد. رد شدن از زیر نردبان برای او کار بسیار خطیری بود. سالهای سال نردبانها او را در اسارت خود گرفته بودند. پس از اینکه به بانک رسید به سوی نردبان گام برداشت، ولی دیگر نردبان آنجا نبود. همواره چنین است. اگر انسان بران شود که به همان کاری دست بزند که از آن میترسد، دیگر ناچار به انجام آن نخواهد بود. این قانون عدم مقاومت است. بسیاری از مردم هنوز به اهمیت آن پی نبردند. شخص بزرگی گفته است در شهامت، سحر و نبوغ نهفته است. دلیرانه با شرایط روبرو شوید تا ببینید اصلا مشکلی در کار نبوده است، زیرا همه سنگینی خود را از دست داده و بی‌وزن شدند. همانطور که دیدیم به محض از بین رفتن ترس نردبان سر راه آن زن برداشته شد. پس نیروهای غیبی همواره در حال کمک و یاری انسان‌هایند و این خود اوست که سر نخ را می‌کشد. هرچند که خود آن را نمی‌داند، به دلیل وجود قدرت کلام هرچه بر زبان بیاورید همان را به سمت خود جذب می‌کنید. کسانی که همواره از بیماری یا مصیبت سخن می‌گویند در نهایت آن را به خود جذب خواهند کرد. با وجود این که مردم نیروی خارق العاده کلام را درک می کنند، ولی باز هم نمی توانند مراقب گفتار خود باشند. مثلا دوستی دارم که در تماس تلفنی به من می گفت بیا برویم مثل قدیم ها گپ بزنیم و درد دلی کنیم. منظور او از این گپ زدن به کار بردن واژه‌های غیر سازنده مثل درد دل بیپولی، وضعیت کاری خراب، شکست، بیماری و گله‌گذاری از روزگار بود. من هم معمولاً به او میگویم نه متشکرم، من به اندازه کافی از این گپ ها زدم، برایم خیلی گران تمام می شوند، ولی حاضرم در مورد خواسته هایمان و آنچه علاقه داریم صحبت کنیم، نه درباره موضوعاتی که برای من ناخوشایند است. یک مثل قدیمی میگوید فقط به 3 دلیل جرأت کلام داشته باشید: به خاطر طلب سلامت، برکت و سعادت. هرچه انسان در مورد دیگران بگوید در مورد او خواهند گفت و هرچه را برای دیگری بخواهد همان را برای خود خواسته است. نفرین همیشه به گوینده برمیگردد و اگر کسی برای دیگری بدبختی بخواهد بی تردید همان را برای خودش خواسته و اگر خواستار موفقیت دیگران باشید
موفقیت را به سمت خود طلب کرده اید و راه موفقیت را برای خود گشوده اید. جسم و بدن انسان با قدرت کلام تغییر و نیرو می‌یابد و بیماری را از ذهن هوشیار دور می‌کند. کسانی که به متافیزیک یا نیروی مابعد طبیعه معتقدند بر این باورند که بیماری ریشه در ذهن انسان دارد و برای سلامت جسم نخست باید روح را شفا داد. روح همان ذهن نیمه هوشیار آدمی است که باید از تفکر نادرست به دور باشد. در آیه 23 زبور آمده است: او روح مرا باز می‌گرداند. یعنی ذهن نیمه هوشیار یا روح باید با آرمانهای درست برگردانده شود و وصل عارفانه، یعنی اتصال روح و معنویت یا اتصال ذهن نیمه هوشیار با هوشیاری برتر. آنها باید با هم متصل شوند تا یکی شوند. اگر ذهن نیمه هوشیار مالامال از آرمانهای درست باشد، انسان به خدا میرسد. منظور این است که انسان در این مقام با آرمانهای متعالی یکی شده است و این است که انسان از خدا آفریده شده و بر همه جهان تسلط یافته است و اگر بگوییم بیماری و مصیبت ناشی از سرپیچی از قانون محبت است، درست گفته ایم. به شما سفارش می کنم که به یکدیگر محبت کنید. در بازی زندگی محبت و طلب نیکی علیه هر بدی و نیرنگ پیروز می شود. زنی را می شناسم که مدت زمانی طولانی به بیماری پوستی وخیمی دچار شده بود. پزشکان دیگر از درمان وی دست شسته بودند. وی هنرپیشه بود و می ترسید مبادا ناچار باشد کار خود را ترک کند و راه دیگری نیز برای حمایت از خود نداشت. او در یکی از نمایشنامه‌ها نقش خود را بسیار عالی بازی کرد و در پایان نمایشنامه همه تماشاچیان او را تشویق کردند. در آن شب او بسیار شاد و سرحال بود، ولی روز بعد برگی اخراج او را به دستش دادند. مردی از بازیگران به خاطر آن شب به او حسادت ورزیده و زمینه اخراج او را فراهم کرده بود. احساس ناراحتی و شکست در سراسر وجودش رخنه کرد. با صدای بلند گفت: خدایا نگذار از آن مرد کینه ای بر دلم بماند. آن شب در سکوت دست به دعا برداشت و تا صبح به راز و نیاز ادامه داد. سپس گفت: پس از لحظه ای احساس آرامش کردم. انگار با همه دنیا در صلح و آرامش بودم. 2 شب دیگر پشت سر هم این کار را انجام دادم و روز سوم دریافتم که ناراحتی وجودم کاملا برطرف شده است. این زن با طلب محبت و خیرخواهی قانون محبت را اجرا کرد و ناراحتی را که به سبب نفرت در ذهن نیمه هوشیارش وجود داشت از بین برد. انتقاد پیوسته نوعی مشکل روانی است که کم کم منجر به بیماری روماتیسم می شود، زیرا احساس بدبینی و ناسازگاری و عدم توافق خون را مسموم می کند و در مفاصل رسوب می نشاند. حسادت، ترس، نفرت و کینه موجب رشد کاذب می شود. به طور کلی هر مرضی از ذهن ناآرام نشأت می گیرد. روزی در کلاسم گفتم بهتر است از کسی نپرسی مشکلت چیست، بلکه باید از او بپرسی چه کسی برای تو مشکل ایجاد کرده است. عدم گذشت و بخشیدن کسی موجب مرض می شود. منشأ تصلب شرائین یا بدکار کردن کبد و کم شدن قوه بینایی و بسیاری از امراض دیگر نیز همین گونه است. روزی به دیدن خانمی رفتم که از خوردن صدف مسموم شده بود. به او گفتم صدف به تو صدمه نرسانده است. توضیح بده که چه اتفاقی افتاده است. گفت 19 نفر بودند. او با 19 نفر به جر و بحث پرداخته بود و آنقدر اوضاعش به هم ریخت که صدف ناسالم را به خود جذب کرد.
هر ناهماهنگی و عدم تعادل بیرونی نمایانگر برهم ریختگی باطنی یا درونی است. تنها دشمنان انسان در درون خود او هستند. شخصیت هر فرد آخرین دشمنی است که باید بر آن غلبه کنیم، زیرا وجود سیاره او در عشق نهفته است. پیام مسیح این بود: بر زمین صلح و آرامش و بر انسانها خوبی باد. بنابراین انسان دانا می کوشد تا با یاری دیگری خود را به کمال برساند. کار او فقط در ارتباط با خویش است. خیرخواهی و طلب نیکی و برکت برای دیگران. شگفت آور این که اگر کسی این گونه باشد، دیگر قدرت آزار رساندن به دیگری را ندارد. مثلا مردی که فروشنده ماشینالات بود نزد من آمد و از من خواست تا برای او دعا کنم در کارش موفق شود. او رقیبی داشت که مدعی شده بود جنس بهتری می فروشد و این امر فرد یاد شده را ترسانده بود که مبادا در کار خود شکست بخورد. به او گفتم قبل از انجام هر کاری باید ترس و واهمه را کنار بگذاری و مطمئن باشی که آرمان الهی فراتر از این شرایط نمایان می شود. یعنی آن دستگاه توسط آن شخص خاص و به آن فرد خاص فروخته خواهد شد. و نیز افزودم حتی یک فکر منفی یا کوچکترین نفرتی نسبت به او در ذهن خود نداشته باش. تمام روز برایش طلب مغفرت کن و بپذیر که اگر خواست خدا نباشد هرگز تو وسیله‌ای نمی فروشی. پس او بدون واهمه به عبادتگاه رفت و برای او دعا کرد. پس از مدتی گفت خیلی عجیب بود، یکی از دستگاه‌های آن رقیب از کار افتاده و خودش به راحتی دستگاهش را فروخت. ولی من به شما میگویم به دشمنان خود محبت کنید و برای نفرین کنندگان خود نیز طلب مغفرت نمایید و به آنان که به شما بدی می کنند احسان کنید و برای هر کس که به شما دشنام می دهد دعای خیر کنید. خیرخواهی و طلب نیکی حاله بزرگی از حمایت را به وجود می آورد. هیچ سلاحی در مقابل او اثر نخواهد داشت. به عبارتی محبت و دعای خیر دشمنان درون را از بین برای دیگران هموار